من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. بسم الله الرحمن الرحیم. ان الحمد لله نحمده و نستعینه و نستغفره و نعوذ بالله من شرور انفسنا و من سیئات اعمالنا. من یهده الله فلا مضل له و من یضلل فلا هادی له و اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له و اشهد ان محمدا عبده و رسوله. سلام و رحمت و برکات الهی بر یکایک شما بینندگان عزیز و گرامی. برنامه دیگر از مجموع برنامه حیات طیبه رو با موضوع تعاون و همیاری و همکاری با یکدیگر در مسیر تقوا و پرهیزگاری که امر و فرمان الهی است تقدیم حضور شما بینندگان عزیز و گرامی میکنیم و امیدوارم آنچه که در این برنامه پیشکش میشه به حضور شما بزرگواران مورد توجه شما قرار بگیره. با هم نگاهی داریم به آیاتی از قرآن کریم درباره تعاون و همکاری. در جلسات گذشته نگاهی داشتیم به آیه 2 سوره مبارکه مائده. فقط اشاره کلی میکنم این که الله سبحانه و تعالی به تعاون و همکاری با یکدیگر دستور میده، تعاونوا علی البر و التقوی. این معنا و مفهوم رو در آیه 103 سوره مبارکه آل عمران مورد توجه قرار دادیم که الله سبحانه و تعالی میفرماد واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا، که بر روی تعاون و همکاری با یکدیگر دلالت داره که این روحیه باید در ما اهل ایمان تقویت بشه، وجود داشته باشه و اساساً یک ضرورت گریزناپذیر درباره زندگی ما انسان هاست که ما موجوداتی اجتماعی هستیم و حتی انجام نیازهای فردی ما هم ممکن و میسر نیست. تأمین نیازهای فردی ما هم ممکن و میسر نیست مگر در تعامل با دیگران. اگر خواسته باشیم به نمونه دیگری از آیات قرآنی پیرامون تعاون و همکاری توجهی داشته باشیم، آیات 29 تا 32 سوره مبارکه طه در این رابطه حائز اهمیته که بیانگر نیازمندی انسان و البته تقویت توان انسان و روحیه او از طریق همکاری و همیاری است. درباره موسی علیه السلام که دعا کرد واجعل لی وزیرا من اهلی هارون اخی اشدد به ازری و اشرکه فی امری. دعا کرد که الله برای من وزیر و همکار و مساعد و دستیاری از میان خانواده من قرار بده، که برادرش رو میگفت هارون اخی، برادرم هارون را وزیر من قرار بده. اشدد به ازری، ای بدین معنا و مفهوم که مرا با او قوی بدار. اشدد به ظهری، این معنا و مفهوم رو میرسونه. اشدد به ازری یعنی اشدد به ظهری ولیکون عونا لی، برای اینکه پشتیبان من باشه، دستیار من باشه، کمککار من باشه. و اشرکه فی امری، در مسئولیت و مأموریتی که به من دادی او رو هم با من همراه بفرما تا با هم و در کنار هم حق و حقیقت رو به قوم خودمون برسونیم و از این طریق با همکاری یکدیگر اون مأموریتی رو که به ما دادی به انجام برسونیم. اونطوری که ابو جعفر طبری رحمه الله میگه قو ظهری و عنی به، مرا قوی بدار با اینکه از این طریق که برادرم را وزیر و مساعد و مشاور و دستیار من قرار میدی، او رو کمککار من قرار بده. علامه سعدی رحمه الله میگه که موسی علیه السلام میدونست که مدار عبادات همه و همچنین دینداری بر ذکر و یاد الله سبحانه و تعالی است و امر و فرمان الهی هم در اونجا بر موسی علیه السلام این بود. لذا از الله این رو خواست که برادرش رو با او قرار بده که به کمک یکدیگر در مسیر تقوا و پرهیزگاری، یعنی اون مأموریتی رو که الله بهشون داده، به انجام برسونند. و از این جهت هست که ذکر و یاد الله سبحانه و تعالی، تسبیح و تحلیل سبحان الله و لا اله الا الله و دیگر انواع عبادت رو ما در این جهت و در این راستا شاهد هستیم.
در این معنا و مفهوم اهل علم اقوال و سخنانی دارند که به این مقدار بسنده میکنیم، اما خلاصه و چیکیده اون اینه که انجام کارهای بزرگ نیازمند انسانهای توانمندی است که در سایه ایمان به الله سبحانه و تعالی و توکل بر او با یکدیگر همکاری و همیاری داشته باشند. یک کار معمولی رو که میخوایم با دست خودمون انجام بدیم، میبینیم که 5 انگشت یک دست ما که مثل هم نیستند، برابر هم نیستند، متفاوت هستند، اما اینها در کنار هم میشن یک دست و چه کارهایی که همین یک دست انجام میده. که اگر قرار باشه هر کاری رو فقط یک انگشت انجام بده، خب چه بسیار کارهایی که انجامون از توان انسان خارج میشه. اما انگشتان یک دست در کنار یکدیگر قرار گرفتند تا با بلندی و کوتاهی که دارند و برابر نیستند، اما در کنار یکدیگر از قوت و توان بیشتری برخوردار باشند. در سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین هم به موضوع تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر تصریح شده. ما در بیان اهمیت تعاون و همکاری و همیاری حدوداً 2 قسمت قبل این برنامه بود که به این نکته تصریح داشتیم به احادیثی از رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین. مجدداً برخی از این احادیث رو مرور میکنیم که تشویقی است به این که سعی بکنیم در راستای اطاعت و فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی با یکدیگر تعاون و همکاری داشته باشیم. از جمله حدیثی که پیشتر و در جلسات گذشته بیان شد، المؤمن للمؤمن کالبنیان یشد بعضه بعضا، که رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین فرمودند که مؤمن برای مؤمن مانند یک ساختمان هست که چطور اجزای یک ساختمان سایر اجزا رو تقویت میکنه، استحکام میبخشه، مؤمن هم برای مؤمن همین گونه است. از طریق تعاون و همکاری و همیاری مشکلی داره انسان نسبت به رفع مشکل برادر مسلمانش اقدام میکنه، کار خوبی داره انجام میده، انسان کمککار و یاور او میشه در انجام کارهای خوب و پسندیده. و همین صفت و ویژگی اهل ایمان هست که زنان و مردان مؤمن یاوران یکدیگر هستند در مسیر تقوا و پرهیزگاری و در جهت فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی. حدیثی که گذشت، امام بخاری رحمه الله به شماره 481 و مسلم نشابوری رحمه الله به شماره 2585 روایتش کردند. ابن بطال رحمه الله در شرح این حدیث تصریح میکنه که تعاون و همکاری مؤمنان با یکدیگر در امور دینی و اخروی در این حدیث بهش تشویق شده، فرمان داده شده و بهش در قالب یک مثال توجیهات و ارشادات لازم ارائه شده که مؤمنان در امور دینی و دنیوی با یکدیگر تعاون و همکاری داشته باشند و این از کمال اسلام هست. آنچنان که ابوالفرج ابن جوزی هم تصریح میکنه که ظاهره الاخبار، این حدیث ظاهراً یک خبر رو در خودش داره که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن مؤمن برای مؤمن مانند یک ساختمان هست که اجزای اون ساختمان یکدیگر رو تقویت میکنن، استحکام میبخشن. میگه ظاهر و اون چه که از ظاهر کلمات این روایت برمیاد یک خبر هست، اما معنای اون یک امر و فرمان هست. المؤمن للمؤمن کالبنیان، یعنی که مؤمن برای مؤمن باید مانند اجزای یک ساختمان باشه که چطور اجزای یک ساختمان اون ساختمان رو استحکام میبخشن، مؤمن هم برای سایر مؤمنین باید همین گونه باشه که این تشویق و فرمانی به رعایت تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر هست. در احادیث نبوی به این امر و فرمان الهی تصریح شده، آنچنان که در حدیثی از ابن عمر رضی الله عنهما میاد که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان هست، لا یظلمه، بهش ظلم نمیکنه، او رو تسلیم دشمن نمیکنه. در ادامه میاد و من کان فی حاجت اخیه کان الله فی حاجته، کسی که در صدد کمک رساندن یا برآورده کردن
نیاز برادر مسلمان خودش باشه، الله سبحانه و تعالی حوایج و نیازمندی های اون فرد رو برطرف میکنه. در ادامه میاد و من فرج عن مسلم کربتا فرج الله عنه کربتا من کربات یوم القیامه. کسی که از سختی های برادر مسلمانش سختی رو برطرف بکنه، مشکلش رو حل بکنه، تلاش بکنه که مشکلش حل بشه، الله از مشکلات روز قیامت اون حل میکنه و او رو نجات میده. و من ستر مسلما ستره الله یوم القیامه. کسی که بر مسلمانی پرده پوشی بکنه، عیبش رو افشا نکنه و آبروش رو حفظ بکنه، الله سبحانه و تعالی آبروی این بنده رو در قیامت حفظ خواهد کرد و بر او پرده پوشی خواهد فرمود. که همه اینها بر تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر دلالت داره و بیانگر انسجام و به هم پیوستگی مجموعی از مفاهیم اخلاقی و ارزش‌های اخلاقی است که به صورتی به هم پیوسته و منسجم در کنار یکدیگر سعادت دنیا و آخرت انسان‌ها رو تضمین میکنه و خوب زندگی کردن و خوب زیستن در همین زندگی دنیا رو رهاورد و دستاورد چنین روی کردی قرار میده. آنچنان که ابن حجر و عینی در شرح این حدیث تصریح کرده اند به این که فی الحدیث حض علی التعاون، در این حدیث تشویق شده به تعاون و همکاری و حسن التعاشر و الالفه و همچنین که با یکدیگر به خوبی رفتار بکنیم بر اساس انس و الفت و مهربانی و مهرورزی. در حدیث دیگری از انس رضی الله عنه اومده که پیامبر صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین فرمودند انصر اخاک ظالما او مظلوما. عجیبه، فرمودند به برادر مسلمانت ظالم باشه یا مظلوم باشه کمک بکن. برای صحابه سوال شد که چطور به فرد ظالم کمک بکنیم؟ مظلوم که خب وضعش مشخصه، دستور هم مشخصه، به مظلوم که میدونیم چطور کمک بکنیم، اما به ظالم چطور کمک بکنیم؟ رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند تأخذ فوق یده، بالای دستش رو میگیری، دستش رو میگیری و او رو از ظلم کردن باز میداری، نهی میکنی، منع میکنی. این کمک به ظالم هست، تعاون در راستای جلوگیری از ظلم که میشه تعاون و همکاری و همیاری در راستای خوبی ها و فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی است. چون الله به رعایت عدل و داد دستور داده، از ظلم کردن منع فرموده و تعاون همین معنا و مفهوم رو داره. خب مجموعی از شروح اهل علم درباره این حدیث پیش روی من هست، نکاتی است بسیار ارزشمند، اما به هر حال حدیث گویای این بود که باید در جهت فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی به دیگران کمک بکنیم. کسی رو میبینیم که داره به دیگران ظلم میکنه، باید بهش کمک بکنیم بدین شکل که جلوی ظلمش رو بگیریم، اون رو از ظلم کردن منع بکنیم. وقتی که از ظلم کردن منع بکنیم، به دیگران کمک کردیم که مظلوم واقع نشند و به این فرد کمک کردیم که ظالم واقع نشه و بدین ترتیب به عذاب الهی گرفتار نشه. و همین یعنی تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر در مسیر اطاعت و فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی. نگاهی میاندازیم به حدیثی دیگر که از ابو هریره عبدالرحمن بن صخر رضی الله تعالی عنه است که میگه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم من نفس عن مؤمن کربة من کرب الدنیا نفس الله عنه کربة من کرب یوم القیامه. این معنا و این مفهوم در حدیثی دیگر گذشت. کسی که سختی از سختی های مسلمان رو برطرف بکنه، کمک بکنه بهش که مشکلش برطرف بشه، الله سختی از سختی های قیامت رو از او برمیداره و برطرف میکنه. و من یسر علی معسر یسر الله علیه فی الدنیا و الاخره. کسی که بر تنگ دستی آسون بگیره، قرضی بهش داده حالا نداره که برگردونه، الله سبحانه و تعالی در دنیا و آخرت سختی ها رو بر او آسان میکنه. و من ستر مسلما ستره الله فی الدنیا و الاخره. کسی که عیب مسلمانی رو بپوشونه و افشاگری نکنه، خار و رسواش نکنه، الله سبحانه و تعالی در دنیا و آخرت پرده پوشی همچین بندی رو خواهد کرد. همه اینها بر تعاون و همکاری دلالت داره. این بخش حدیث بیشتر والله فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیه. الله سبحانه و تعالی در جهت
کمک به بنده خودش اسباب لازم رو فراهم میکنه، مادامی که بنده به دنبال کمک رساندن به همکیشان خودش باشه. تعاون، عون، اینها واژگانی هم خانواده هستند، واژه‌های عربی که از یک ریشه هستند، از یک خانواده هستند، به معنای همکاری و همیاری. این حدیث اونطوری که ابن دقیق العید تصریح میکنه حدیث بزرگی است که مجموعی از علوم و قواعد و آداب و ارزش‌ها رو در خودش داره، از جمله فضیلت برآورده ساختن نیازهای مسلمانان و کمک کردن به اونها و نفع رسوندن به اونها از طریق علم، مال یا همکاری و همیاری با اونها در راستای تقوا و پرهیزگاری یا راهنماییشون بر انجام کار درست و سودمند یا نصیحت و خیرخواهی بر اونها. آنچنان که ابن حجر رحمه الله هم تصریح میکنه که فی الحدیث حض علی التعاون، در این حدیث به تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر تشویق شده. و نووی رحمه الله در تعلیق خودش بر حدیث رسول الله صلی الله علیه و سلم که فرمودن مثل المؤمنین فی توادهم و تشبیه کردن مسلمان ها رو در محبت و دوستی و تعاون و همکاری و همیاری با یکدیگر به اعضای یک پیکر، که سعدی میگه بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش ز یک گهرند. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند که اگر یک عضو به درد بیاد سایر اعضای بدن هم باش با بیخوابی و تب و درد همراهی میکنند. چه عضوی به درد آورد روزگار، دیگر عضوها را نماند قرار. در این باره نووی رحمه الله میگه که در این حدیث تصریح شده به اهمیت حقوق مسلمون ها و عظمتی که این مطلب داره، در این حال تشویق مسلمون ها به مهرورزی به یکدیگر، به عطوفت و مهربانی و همبستگی و کمک به یکدیگر در جهت فرمانبرداری از الله سبحانه و تعالی، نه اینکه همکاری اونها با یکدیگر در جهت نافرمانی از الله یا در جهت ضرر رساندن به یکدیگر باشه. جالب اینه که ما این روحیه همبستگی و همیاری و کمک به یکدیگر رو در میان سلف صالح و گذشتگان نیکسیرت این امت به طور جدی میبینیم. عطا ابن ابی رباح میگه که تفقدوا اخوانکم بعد ثلاث، اگر تا 3 روز از برادر و همکیش خودتون مطلع نشدید جویای حال و احوالش بشید. اگه مریض بودن به عیادتشون برید، اگه کمکی داشتن کمکی بکنید، مشغله‌ای داشتن بهشون کمک بکنید، اگر دچار فراموشی شدن بهشون پند بدید، یادآوری بکنید. مسلمانی رو می‌بینیم که 3 روز در مسجد حضور نداره، مریض هست. مسافرت این فضولی در کار دیگران نیست، بلکه این تعاون و همکاری و همیاری با دیگران در مسیر تقوا و پرهیزگاری است. در این باره اهل علم سخنان ارزشمندی ازشون به جای موده که انشاءالله در فرصتی دیگر بهش خواهیم پرداخت. بدین ترتیب به پایان قسمتی دیگر از مجموعه برنامه حیات طیبه رسیدیم. امیدوارم آنچه که تقدیم حضور شما بزرگواران شد مورد قبول الله سبحانه و تعالی قرار بگیره و به همه ما توفیق بده که آراسته به این ارزش‌های اخلاقی بشیم. آمین یا رب العالمین. یکایی که شما رو به الله یگانه معبود بر حق می سپارم. الله نگهدارتون.